مهمترین حقی که بانوی خانه و زن خانه داره محبت مهمترین نیازی که داره و مهمترین حقی که داره محبت. روایت وارد شده که مردها به زنهاشون بگن من تو رو دوست دارم، یعنی تصریح کنن. او میدونه این اولین حق مهم و بزرگ دیگه در خانه برای زنان عدم خشونته. عدم خشونت. حالا فرهنگ منحط غربی پر از موارد خشونت زنان، مردان بر زنان، پر کشته شدن زنان به دست شوهران، کتک خوردن زنها به دست شوهران در غرب وجود داره. این جزو مهمترین انحرافاته. در یک داستان البته اما نشان دهنده واقعیت، مرد میاد خونه و زنشو مفصل کتک میزن. این فرهنگ وقتی که رایج شد اینه، کارهایی میکنه، لجبازی هایی میکنه، دهنکجی هایی میکنه که شاید شوهر عصبانی بشه بیاد بزنه، فایده نمیزن. این فرهنگ وقتی رایج شد این به این صورت در میاد. مدیر خانه، رئیس خانه، مدیر خانه، زنان و بانوان خانه، کمک شوهر به زحمات ناشی از عوارض فرزند آوری، عدم تحمیل کارهای خانه به زن، تحمیل نبود. قدردانی از این که با وجود درآمدهای ناکافی زنها خانه رو میچرخونن. شما ملاحظه کنید این نکته رو کمتر بهش توجه میکنیم ما. درآمد مرد مثلا درآمد اداری ثابت داره، اجناس گران میشه، اما خونه میچرخه، سر زور غذا حاضره. کی این کارو میکنه؟ کدوم هنرمندیست که خانه رو میچرخانه؟